درود بینندگان عزیز، بخش نوبتی برنامه امروز است. اینک متوجه باشید به سرخط مهمترین خبرهای روز. بی‌عدالتی در شعبه کارهای داخلی ناحیه شوراباد از جانب رهبریت. پشیمانی جوانانی به سوریه فرار کرده. کمک بشردوستانه چین برای تاجیکستان از آفت طبیعی ضرر دیده. حکم 5 سال زندانی به سابق کارمند دستگاه اجرایی پرزیدنت. جایگزینی در آژانسی ضد فساد از جانب رستم امامعلی. یک قطار کارمندان شعبه کارهای داخلی ناحیه شوراباد که نخواستند نام و نسبشان را افشا کنند ناراضگی از رهبریت خود دارند که هر ماه به اساس از معاششان به مبلغ 25-70 سامانی را می‌گرفتند. وقتی سبب پول جمع کنی را از رهبریت می‌پرسیدیم در جواب تنها با نجویی می‌کردند و خلاص. سید احتم آدینایف سردار شعبه کارهای داخلی ناحیه شوراباد این شکایت کارمندانش را نادرست ارزیابی کرده گفت در مورد پول جمع کنی چیزی گفته نمیتوانم تا زمانی که نام و نسب آنها را ندانم. گرچند شهروندان کشور با هر گونه فریب و نیرنگ به گروه دولت اسلامی میپیوندند، اما در نهایت بعد از چند مولد از کار خویش پشیمان میشوند. مقامات امنیتی تاجیکستان با پخش یک گزارش طریق شبکه اولی تلویزیون کشور از بازداشت دهها جوانان تاجیک از جنگ‌های عراق و سوریه خبر دادند. در این گزارش نمایش داده شد برخی جنگجویان سابق دولت اسلامی هنگام ورود به خاک تاجیکستان در فرودگاه به زانو زده خاک وطن را می‌بوسیدند و قسم دیگر خاک به پیشانی مالیده اظهار می‌داشتند که باید شکرانه آرامی و آسایشتگی وطن کرد و فریفته فریب و نیرنگ نباید شد. بازگشته و از کار کردهشان اظهار پشیمانی کرده از جوانان کشور دعوت نمودند که فریفته گروه‌های افراطی نشوند. تاجیکستان که امسال از سیل‌روی شدید پی در پی ضرر مالی زیاد دیده است، مبلغ عمومی خسارات به 600 میلیون سامانی رسیده است. چین تصمیم گرفته است که به مبلغ 10 میلیون یوان به تاجیکستان کمک بشردوستانه خود را برساند. در این باره خبرگزاری سینخوا اطلاع داد. گفته می شود آینده نزدیک این کمک بشردوستانه به تاجیکستان ارسال می گردد. وزارت تجارت چین وضع منبعد در تاجیکستان و طلبات آن در دایره رفع عاقبت‌های آفت طبیعی را با دقت پیگیری می کند آمده است در خبر. یادرس می کنیم که نیمه دوم ماه ایول بر اثر گرمی زیاد در تاجیکستان پیریخ‌ها با سرعت تیز آب شده در ناحیه‌های بلندکوی کشور سیل آمد. کشورهای همکار با تاجیکستان برای آسیب دیدگان کمک خود را تا حال رسانیده ایستادند. سابق مشاور دستگاه یاور پرزیدنت تاجیکستان اوید به سیاست کادری حسن رجبوف اول ماه ایون از جانب کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی با گمانی رشوه‌ستانی به مهلت 5 سال به حبس گرفته شد. او در صادر نمودن جنایت مطابق ماده 319 کدکس جنایی جمهوری تاجیکستان از جانب شخص منصبدار شخصا یا به واسطه کسی دیگر گرفتن پول در نمود کاغذی قیمت‌بها، مال و ملک یا فایده دارای خاراکتر مال و ملک داشته ایبدار کرده می شود. رئیس آژانسی ضد فساد تاجیکستان رستم امامعلی با مقصد جلوگیری از فساد در نهاد زیرتابیش رتاtsiya یا خود جایگزینی کارمندان را عملی نمود. طبق اطلاع اینیا تا 6 آگوست سال روان جای کار 166 کارمند و منصبداران آژانسی ضد فساد عوض کرده شد. این اقدام با نظرداشت توصیه‌های کمیسیون اتستاسیونی و با مقصد استفاده ثمرناک مهارت کسبی کارمندان و پیشگیری ظهورات کورپسیونی موافق طلبات قاعده‌های گذراندن جای عوض‌کنی یا که رتاتسی کادرهای راهبری کننده خدمت دولتی جمهوری تاجیکستان عملی کرده شد. جای عوض‌کنی کادرها در پی اتستاسی صورت گرفت که اخیراً باعث از کار آزاد شدن 56 مسئول اگنتی گردید. تماشابینان عزیز، اینجا به پایان برنامه امروز رسیدیم. برایتان خبرهای خوش و سرور زندگی را آرزو می نمایم. خیر تا بازدید.